ولی عجیب دلم واسهش تنگ شده. با اینکه خیلی وقتا خودم رو گول میزنم، خیلی وقتا شخصیت‌های دیگر رو جایگزینش میکنم، سال هاست که دلم واسهش تنگ شده، مخصوصا اینجا که خیلی بیشتر حسش میکنم. هممون یه طورایی گم کرده داریم، هممون یه طورایی، همین که میگم همه آدما رو دارم میگم، و یعنی چه همه آدما، خودم رو دارم میگم، یه طورایی یکی رو داریم که نمیدونم، هر جو که هست موفق باشه. پیش ما موند، ولی پیش هر کی دیگه که رفت فقط واسش شادی و پیروزی و سرخوشی میخوام. چه میدونم بابا. نبود تو زمستان گرمی را در جیبم گذرانده است، انگار که در نیم کره دیگری است و تابستان است. برای سرگرمی خودم هم که باشد، به بهانه او هر روز به پارک می روم. قرار رأس ساعت 7 بود. او هر وقت که عاشقم بود دید می کرد. نبود تو این روزها عجیب، بهانه تو را می گیرد. نبود تو این روزها عجیب، بهانه تو را می گیرد. زمستان است و هوا هم کلی سرد. برای سرگرمی خودم هم که باشد، او را مرتب به پارک می برم. قرار رأس ساعت 7 بود. او هر وقت که عاشقم بود دیر می کرد. نبود تو این روزها عجیب، بهانه تو را می گیرد. زمستان است و هوا هم کلی سرد. بیرون از این خانه، در خیابان، در شهر و در هر کجایی از این جهان که تو باشی برف می بارد. این دانهای برف است بر موهای تو. آری، این دانهای برف است بر موهای تو. هنوز برایم قابل فهم نیست که مشکل از سکه من بود یا باجه های عمومی شهر، که اینطور بیگانه و دور افتادم از تو. ای کاش برای یک بار هم که شده دستمان نمی لرزید، تا می توانستیم شعری داشته باشیم جهانی. شعری که در انتخابات بیرون از این خانه، خیابان، شهر و هر کجایی از این جهان که دموکراسی حکم فرماست سعی به سزا ایفا کند و همگان به اعماد کردن تو لب بگشایند. شعری که تو در آن همیشه 22 ساله باشی، شلوغ و پر جنب و جوش. شعری که برف با موهای تو بیگانه باشد. شعری عاری از تمام آرایه‌های ادبی. مبادا تعبیر خست و آوارت کند عشق من. شط العرب بهانه بود، شط العرب چشم‌های من. جنگ است، جنگ چشمان توست با من. نام تو از این پس بوسه‌ایست، لبان خشک و خستت را تکانی ده. بگو که عاشقت باید کجای جهان کنار تو بایستد، چگونه ژستی داشته باشد. کدام عکاس قادر به گرفتن عکسی است که برگشت تو را بعد از این مسافت طولانی به یاد ما آورد. من را داشته باش که دنیا من دیگری نخواهد داشت. و حالا کمی لبخند. عکس های ما از این پس پر از شادی و شادمانی است. تو همیشه 22 ساله ای، مبادا رهایم کنی. همیشه میخواستم که در سیب من نشانه گیری کنی. جایم را عوض میکنم، تو به سیب میزنی. انگار که مادرزاد من را نشانه رفته بودی. چه ساده است دوست داشتن و چه طاقت فرساست به تنهایی دوست داشتنت. تاب و تحمل ندارم، من از تنهایی تو میترسم.
بیا با هم شعری داشته باشیم جهانی، شعری که هر روز پا در کفش تازه‌ام کنی تا بفهمی کجا بودم، منتظر دروغی تازه باشی. و لیلا ترین دخترها چقدر این صفت برای رنگ پوست و قد بلند و هیکل فربعت برازنده است. راستی دستی را که با آری از دنیا گرفته بودم پس نخواهم داد، تا چند دستی دوستت بدارم بهتر است. رهایم نکن دوام نمی آورم، من خودم را به تو می بازم. محبوب من در راه خانه انگام تعطیل شدن مدرسه حواسم پرت شد و مشغول عشق ورزیدن به تو در خیابان شدم. بگذار عبور کنم از خیابانی که به غیر از ما آبری برای خطای خود هرگز نداشت و تو پا از کفش تازه‌ام در میآوری و رهایم نکن که همچنان نیازمند تو ام. بدون تو حتی حوصله ندارم پرنده های شعرمان را هم دانه ای دهم. چقدر دلم برای مرغ‌های دریای اصفهان می‌سوزد که اینطور بلا تکلیف پرواز می‌کنند. ببین چقدر مرغ‌های دریای شعر ما خوشبختند. بیا ما هم شعری داشته باشیم جهانی، شعری که در آن چاقویی داشته باشم. بگو نترس نترس، بگو آن نامرد کسی که به دروغ به تو عشق می‌ورزی تو را مورد آزار و اذیت قرار داده است. بگو نترس، چرا که چاقوی شعر ما کاغذی است. بیا ما هم شعری داشته باشیم جهانی، شعری که در آن اولین کسی باشم که نوشتن را کشف می‌کند، شعری که از ابتدا تا پایان نام تو باشد. نام تو از این پس بوسه‌ای است که در اولین شب آشنایی من به من بخشیدی. شعری که در آن کشوری به نام تو باشد. نام تو اتفاق عجیبی بود، در تمام جهان جاری خواهد بود. زمزمه هایی از شعر ما